سلام دوستای گلم. من فاتیم 52 ساله، راوی داستانها و سرگذشت‌های واقعی کانال آوای زندگی. خواهش میکنم قبل از هر چیز لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنین و از ما حمایت کنین و به همون دلگرمی بدین. ناگفته نمونه که تمام داستانها و سرگذشت‌های این کانال واقعی هستن و فقط اسامی دوستان برای رعایت حریم خصوصی تغییر کرده. 26 سالم بود که پشت میز کارم داشتم آرزوهای محالم را میشمردم که با صدای همکارم از جا پریدم. همکارم با صدای بلندی گفت: پاشو پسر خوب، هنوز هیچ کاری نکرده تو چرتی؟ مگه دیشب نخوابیدی؟ تازه هنوز اول صبحه. من با اون ذهن درگیر و پرمشغلم به چیزایی فکر میکردم که تو سرم مثل زنگ پیچید. سرمو بالا آوردم. چشام به دختر خوش قد و بالایی افتاد که با چشای رنگیش منو خیلی خاص و مرموز زیر نظر گرفته بود. انگار اون روز خدا صدامو شنیده بود. یکی از اون آرزوهای محالم داشت برآورده میشد. سریع از جا پریدم و روی شونه محمد زدم و گفتم: خب گل پسر، بگو مهمون داریم. این خانم خوشگله کیه؟ محمدم با یه لبخند خاص که انگار به هم طعنه بزنه گفت: همکار جدیدته. چیه پسر؟ نمیخوای بهش خوش آمد بگی؟ پاشو کارای اداریشو انجام بده که از فردا باید تو بخش خودمون کار کنه. از جا بلند شدم و خودمو مرتب کردم. وقتی به سمتش قدم برمی داشتم حس می کردم الانی که قلبم از تو سینه بیرون بزنه. جواب سلاممو با لبخند و خوشرویی و با برق تو چشاش داد. از همون روز اول خدا مهرمونو تو دل همدیگه انداخت و با چند بار رفت و آمد و چندین بار خواستگاری ازش تونستم خانوادش رو راضی کنم و باهاش ازدواج کنم. چند سالی میشه که زنم با خواهر و مادرش توی خونه مدرن و شیک با هم زندگی میکنن. پدرش وضعیت مالی خوبی داشته و این خونه رو به اضافه ماشین و چیزای دیگه براشون ارث گذاشته بود. روزا میگذشتن و من بیشتر و بیشتر جذب این خانواده میشدم. کلا خانوادگی با چشات بازی میکردن. اونقدر زیبا بودن که انگار حور و پریای بهشتی بودن. منم که خدا به هم نظر کرده بود و یکی از زیباترین دخترای شهرمون نصیبم شده بود، مادرم هم به انتخابم مشکلی نداشت و دخالت نمیکرد. ولی بابام نگران بود که ما با هم به مشکل بخوریم. بابام میگفت ما خیلی با هم فرق داریم، چه از نظر خانواده چه فرهنگ و اجتماع. اصلا رفتار و برخوردتون مثل هم نیست. نگه داشتن زن خوشگلم خیلی درد سرسازه. کسی رو انتخاب کن که بهت بخوره که نخوای به خاطر این همه تفاوت دائم نگرانش باشی. ولی من حسابی عاشق شده بودم. اصلا حرفا و نصیحتاشو نمیفهمیدم. ولی حالا که مدتی گذشته و زمان خورده فکر میکنم شاید ما به قول پدرم تفاوت زیادی داشتیم و باید نصیحت پدرم رو گوش میکردم. من و الهه جشن عروسی نگرفتیم چون الهه معتقد بود که این مراسمات خرج بیهوده است و آخر سرم همین مهمونایی که دعوت کردیم 1000 تا ایراد از شام و عروسی و از عروس و داماد میگیرن. قصد سفر داشت. میگفت دلم نمیخواد پولمون رو خرج مراسم و عروسی کنیم. منم به نصیحتش احترام گذاشتم و تصمیم گرفتیم با هزینه مراسم خودمون بریم سفر رو خوش بگذرونیم. بعدم راه افتادیم و رفتیم. چند روزی رو با هم وقت و زمان خیلی قشنگی رو سپری کردیم. اونجا الهه دائم عکس و فیلم میگرفت تا برامون یادگاری بمونه. هرچی بیشتر با هم وقت میگذروندیم بیشتر از انتخابم مطمئن میشدم. خیلی شخصیت آرومی داشت. کاملا ریلکس بود و خیلی سخت پیش می اومد که از کسی یا چیزی ناراحت بشه. کلا به نظرم مثل یه فرشته بود که خدا برا من فرستاده بود. مادر زنمم
خانم خیلی محترمی به نظر می رسید که منم مثل پسرش می دونست. به خاطر اینکه زنم ناراضی نشه یا ارثشو از خونه با ماشین نگیره ازمون خواستن که با هم و زیر یه سقف زندگی کنیم. به خاطر اینکه سایه یه مردم تو اون خونه باشه و از طرفی ما هم پول زیادی خرج نکنیم و بتونیم پولامونو پس انداز کنیم که برا خودمون یه خونه خوب بخریم، شرایطشون رو قبول کردم و باهاشون در کنار هم زندگی میکردیم و روزای خوبی رو با هم پشت سر میذاشتیم. چون همیشه با هم و در کنار هم بودیم، مادر و خواهر زنم از لحاظ پوشش تو خونه راحت بودن و به خودشون سخت نمی گرفتن. البته منم هیچ وقت به خودم اجازه نمی دادم جوری نگاهشون کنم که معذب بشن. الهه از روزی که با هم ازدواج کرده بودیم به شدت روی من حساس شده بود. اگه یه موقع ناخواسته چشم به یه زن دیگه ای می افتاد، دعوای بعدی بینمون گیر می افتاد. فقط نمیدونم چرا با وجود اینکه میدونست چقدر دوستش دارم و عاشقشم بازم به هم شک داشت. شاید 1000 بار توی دلش برای این موضوع قصه خورده بود، ولی بازم تو خودش میریخت و سعی میکرد چیزی جلوم بروم نیاره. من اون زمان تو اون خونه با بودن مادر و خواهر الهه کنار اومده بودم، ولی میفهمیدم وقتی که خواهر و مادرش اونقدر راحت جلوم راه میرن و اصلا رعایت نمیکنن، الهه چقدر ناراحت میشه. کلا روم حساس بود و گاهی هم میگفت مرده و 1000 فکر و هوس. یه مدت که گذشت و میدیدم واقعا الهه داره با این زندگی هرس میخوره و اذیت میشه، با وجود اینکه خیلی برام سخت بود و امکانشو نداشتم، ولی بهش پیشنهاد دادم که اگه تو خوشحال نیستی و اذیت میشی، اگه میخوای خونمونو عوض کنی. ولی بازم الهه با اون همه فکر و خیالی که داشت حاضر نبود از خونه پدرش دست بکشه. میگفت مامانم اینا با بودنمون اینجا مشکلی ندارن، برا منم مشکلی نیست. اگه تو هم مشکلی نداری بازم همینجا بمونیم. منم که دلم نمیخواست الهه فکر کنه که میخوام از خانواده‌اش جداش کنم و دلم نمیخواست که بروش بیارم که میدونم چقدر از پوشش خواهر و مادرش ناراضیه. از طرفی برا خودم هم خیلی سخت بود که بتونم یه خونه در حد و اندازه یه خونه پدرش براش اجاره کنم. همه تلاشمو میکردم که الهه اون حس بدو نداشته باشه. اونم به خاطر اینکه منو تو خرج و مخمسه ننداخته باشه این حرفو زد که فعلا همینجا تو خونه پدرم و کنار خواهر و مادرم ادامه بدیم. خونه پدر الهه بزرگ بود و از طرفی هم الهه تو خونه حس مالکیت داشت. میگفت بابام کل عمرش تلاش کرد که ما زندگی خوبی داشته باشیم و راحت زندگی کنیم که اذیت نشیم. این خونه سهم منم هست. چرا خانواده‌ام باید تو خونه بزرگ و با رفاه زندگی کنن ولی من نتونم اونطور که دلم میخواد زندگی کنم؟ منم با شنیدن حرفای الهه سعی میکردم بیشتر شبا با هم بریم بیرون. همیشه مرخصیامو جوری هماهنگ میکردم که دوتایی با هم بریم مسافرت، ولی الهه دلش میخواست همینطور که خونه و زندگیمونو با هم شریک هستیم تو خوشی‌ها و تفریحاتمونم با هم شریک باشیم. اون روزایی که با هم میرفتیم بیرون جز دردسر چیزی برامون نداشتن. از اون ثانیه اول که میرفتیم به مادر زن و خواهر زنم مردای غریبه متلک مینداختن و اونام باهاشون شماره رد و بدل میکردن، تا زمانی که اعصابم خورد میشد و زودتر به خونه برمیگشتم. چون اعصابم خورد میشد اجازه نمیدادم که راحت از کنار این موضوع بگذرن. اون اوایل حتی یک بار خواستم به خاطرشون با چند تا جوون دعوا کنم که الهه جلومو گرفت و گفت این مسائل به ما ربطی نداره و زندگی شخصی خودشونه، دیگه نباید تو مسائل شخصیشون دخالت کنم. منم دیگه هیچ واکنشی نشون نمیدادم.
حتی تصمیم گرفته بودم با مادرش حرف بزنم که حداقل بیرون از خونه تو پوشش و سبک آرایشش بیشتر رعایت کنه. ولی وقتی با چند نفر مشورت کردم و نظرشونو پرسیدم، همه گفتن اصلا به تو ربطی نداره که تو زندگیشون دخالت کنی. اونا آزادن که برا خودشون و زندگیشون تصمیم بگیرن و آزاد زندگی کنن. اگرم ناراحتی خونه و زندگی تو ازشون جدا کن یا باهاشون بیرون نرو، که من توان انجام دادن هیچ کدومشون رو نداشتم. من خوب میدونستم که اگه ازشون جدا بشم و بریم برا خودمون خونه بگیریم چقدر خوشحال میشن و میتونن راحت‌تر زندگی کنن. ولی من هر روز شک و تردیدم از اینکه توی خونه باهاشون زندگی میکردم بیشتر و بیشتر میشد. فقط دنبال این بودم که یه روز مچ یکیشونو بگیرم. اصلاً چراشو خودمم نمیدونستم. فقط میخواستم به هم ثابت بشه که مادر زنم یه زن بدکار است. حس میکردم رفتارشون روی الهه تأثیر میذاره و زن منم ازشون یاد میگیره. ریشه این تفکرم هم این بود که سر کار نمیرفتن، ولی همیشه حساب هر دوشون پر بود و بهترین خرجو میکردن. هر روز دنبال یه سبک آرایش و یه تیپ و یه مدل پوشش بودن. خیلی کارا میکردن که نیاز به پول خیلی زیادی داشت. حتی خرج و مخارج خونمونم هر ماه با یکی بود. من نمیفهمیدم اینا که هیچ کدوم کار و شغلی ندارن چطور و از کجا در میارن تا خرج خونه رو بدن. بالاخره روز به روز و ماه به ماه میگذشت تا اینکه یه چند وقتی که گذشت متوجه بارداری الهه شدیم. یه بچه تو راه بود که با اومدنش وضعیتمون بدتر میشد. الهه میگفت اگه سختش کنه همه چیز بهتر میشه، ولی من به همچی ایده و پیشنهادی اعتقاد نداشتم. میدونستم با اومدنش شاید خونه خریدن برامون مثل یه آرزو بشه، یا دیگه حتی نتونیم اون ماشین مورد علاقمون رو بخریم. ولی دلم میخواست بچم به دنیا بیاد و برا بزرگ کردنش دائم نقشه میکشیدم. الهه تا 6 ماه اول سر کار میومد، ولی دیگه از ماه 6 به بعد تو خونه استراحت میکرد تا زمان زایمانش برسه. روزا من تو شرکت با نبودن الهه جای خالیشو میدیدم و نبودنش ناراحتم میکرد. فقط به امید این که بچه به دنیا بیاد و همه چیز رو روال بیفته و زندگیمون بهتر بشه شرایط رو تحمل میکردم. البته میدیدم که الهام از این وضعیت راضی نیست و خیلی هم کم حوصله شده. ولی وقتی ازش میپرسیدم که چیه و چرا ناراحتی، فقط میگفت هیچی. فقط میگفت مامانم تو خونه هیچ کمکی به هم نمیکنه. حتی اگه یه لیوان آبم ازش بخوام دستم نمیده. دائم از صبح تا عصر دوتایی با هم میرن و هیچ خبری ازشون ندارم. الهه که این حرفا رو میزد میفهمیدم که یه جورایی حرفاش حس درد و دل داره، ولی من عصبی شده بودم. بارها بهش پیشنهاد دادم و ازش خواستم یه مدت بره خونه مادرم اینا تا مادرم ازش پرستاری کنه، اما الهه مخالفت میکرد که از مادرم خجالت میکشه و راحت نیست. یه مدت که به این منوال گذشت تصمیم گرفتم یه روز از مادر زنم بخوام که بیشتر به دخترش توجه کنه و هواشو داشته باشه. به خاطر همین یه شب که برگشتم خونه خجالتو کنار گذاشتم و تا خواستم حرفی بزنم مادر زنم دست پیش گرفت و حتی منتظر نموند که من باهاش حرف بزنم. اون شب اصلا انگار نه انگار که من و الهه تو پذیرایی و جلوی در حموم نشسته بودیم. بدون هیچ حرفی خجالت رو کنار گذاشت و جلوی من و الهه رفت جلوی در حموم و همون بیرون حموم شروع کرد به کندن لباساش و کلن جلومون برهنه شد. من و الهه یه نگاه تلخی به هم کردیم و من که خیلی عصبی شده بودم نتونستم جلوی خودم رو بگیرم.
فقط رفتم سمت در حموم و وقتی که داشت از حموم می اومد بیرون شروع کردم باهاش بحث و دعوا کردن که دیگه شورشو در آوردین. آخه این چه وضعیه؟ حداقل دلتون به حال این دختر بیچاره بسوزه که با دیدن کارای شما جلوی من شرمش میاد. مادر زنم با تعجب نگام کرد و گفت مگه چی کار کردیم که غیرت شما گل انداخته؟ گفتم والا چی بگم؟ بهتره که من چیزی نگم، چون خودتون خوب میدونین دارین چی کار میکنین. از طرز رفتار و برخوردتون تو خونه معلومه که بیرون از خونه چی کاره هستی. مادر زنم هم شروع کرد به داد و فریاد که همینه دیگه، میگن رو به کسی نباید بدین، تقصیر خودمه. از بس بهت رو دادم انقدر پر رو شدی که حالا باید برای خودم تو خونه خودم از تو اجازه بگیرم که چطوری بگردم و چی بپوشم و کجا برم. الهه طفلی با بحث و دعواهای من با مامانش ترسیده بود. فقط گریه میکرد و التماسم میکرد که دیگه ادامه ندم و چیزی نگم. ولی من نمیتونستم چیزی نگم. خیلی وقت بود این حرفا رو دلم مونده بود و دلم داشت میترکید. وقتی من همه ی حرفامو زدم مادر زنم همه‌شونو انکار کرد و گفت اولا که به کسی مربوط نیست من کجا میرم و چی کار میکنم. بعدم اگر من کاری میکردم و جایی میرفتم مطمئن باشین که از کسی ترس و واهمه ای نداشتم و خودم جریان رو بهتون میگفتم. من دلم میخواست دیگه هر طوری شده پولامو جمع کنم و الهام سهمشو از ارثیه باباش بگیره که بریم و راحت زندگی کنیم. ولی مادرش هیچ مدل زیر بار کارای زشتش نمیرفت و میگفت ببین من بیرون از این خونه هیچ کار بدی نمی کنم. اگرم از طرز آزادیم تو خونه ناراحت و دلخوری که من تو رو به چشم پسرم میبینم و هیچ فکر بدی راجبت ندارم. ولی راستش من اصلا حرفاش باورپذیر نبود برام، چون انقدر تو خونه بد لباس میپوشید و بد میگشت که واقعا هیچ مادری جلوی پسر خودشم این سبکی رفتار نمیکنه و انقدر آزاد لباس نمیپوشه. اون شب با اینکه خیلی عصبی و ناراحت بودم و دلم میخواست هر طوری شده حرفامو بزنم که خودمو سبک کنم، ولی وقتی دیدم الهه واقعا داره عذاب میکشه دیگه حرفامو ادامه ندادم. پیش خودم فکر کردم حالا که الهه تو خونه است و سر کار نمیاد خیلی راحت میتونم مچشونو بگیرم. از روز بعد چند روزی ماشین یکی از دوستامو میگرفتم و هر روز از وقتی از خونه میزدن بیرون تا برمیگشتن تعقیبشون میکردم و پشت سرشون پا به پاشون میرفتم. تقریبا روز سوم چهارم بود که هر دو از خونه زدن بیرون و رفتن سر کوچه. یکم که وایسادن یه ماشین آخرین مدل اومد. یه پیرمرد سنبالا پشت فرمونش بود. از لحظه‌ای که سوار ماشین شدن و ماشین راه افتاد تا زمانی که به خونه بزرگ و چند میلیاردی اون پیرمرد رسیدن و وارد شدن رو همه رو مو به مو ازشون فیلم برداری کردم. شبم که همه نشسته بودیم و تلویزیون میدیدیم سری گوشیمو روشن کردم و صفحه گوشیمو روی تلویزیون خونه انداختم. فیلم و عکس‌ها رو پخش کردم. الهه طفلی که این همه سال یه جورایی میخواست به خودش بقبولونه که مادر و خواهرش هیچ وقت چنین کارایی رو انجام نمیدن و دنبال خلاف کردن نیستن، گفت نمیخوام بچم تو چنین خونه ای و زیر سقف خونه ای بزرگ بشه و قد بکشه که نون حروم و کثیف بخوره و برخورد و رفتارای اینا روش تاثیر بذاره. بعدم تصمیم گرفت که بره از مادر و خواهرش شکایت کنه و سهمشو از ارثیه پدرش بگیره. وقتی الهه رفت شکایت کرد و سهمشو خواست، اونا مجبور شدن که اون خونه رو بفروشن و سهم الهه رو دادن. وقتی که الهه سهمشو گرفت منم پولایی رو که پس انداز کرده بودم آوردم گذاشتم روی هم که یه مبلغ چشمگیری شد. رفتیم باهاش یه خونه کوچیک و
یه ماشین نسبتاً خوب خریدیم و از اون به بعد زندگیمونو بالکل از اونا جدا کردیم. اما مادر زنم برخلاف حرفایی که خودش زده بود و توقع داشت ما باور کنیم که پاکه و هیچ وقت نمیتونیم مچشونو بگیریم، میگفت هیچ کار بد و خلافی انجام نداده. وقتی دید واقعا گرفتن مچشو موقعی کثافت کاری گرفتم و برام هیچ کار سختی نبود و اون کارا رو انجام دادم، ازم کینه کرد و از اون به بعد هر جا نشست و پا شد حرفی پشت سرمون میزد. همیشه از الهه بدگویی میکرد که غیرت منو زیر سوال ببره، ولی الهه اصلا کاری به حرفاش نداشت و هیچ حرفی نمیزد. ولی خب هر موقع که از طریق دوست آشنا به گوشش میرسید که مادرش چه حرفایی پشت سرش میزنه ناراحت میشد. همینم باعث شد که اون افسردگی بعد از زایمانی که اکثر خانم ها میگیرن برای الهه خیلی پیشرفته تر بشه و بیشتر عذاب بکشه. اون زمان من با اینکه روی خوشی ازشون ندیده بودم و دل خوشی نداشتم، ولی یه جورایی کوتاه اومده بودم. دلم میخواست بعد از یه مدتی که گذشت و جریان از آب و آسیاب افتاد، دلم میخواست هر طوری شده قدم جلو بذارم و الهه رو با مادر و خواهرش آشتیشون بدم. الان که مدت‌ها گذشته و زندگیم تا این حد به چالش خورده، یاد حرفای بابا بزرگم میافتم که همیشه میگفت تفاوت‌ها بعد از زندگی مشترک و رفتن زیر سقف بیشتر خودشونو نشون میدن. حالا درد سری که برا بودن فرهنگ‌های متفاوت و اخلاقا و رفتارهای متفاوت پیش میاد، اینا همه سهم این نصیحت‌ها بود که من به گوش نگرفته بودم. حالا باید زجر و عذابشو هم خودم میکشیدم و هم زن و بچم. همراهان عزیز، در صورتی که مایلین زندگی و سرگذشت زندگی و تجربه شما با دیگران به اشتراک گذاشته بشه، میتونین با گذاشتن کامنت زیر همین ویدیو با ما در ارتباط باشین. ممنون از اینکه با لایک کردن و سابسکرایب کردن و زدن زنگوله از ما حمایت میکنین. اگر به سرگذشت‌های واقعی علاقه‌مند هستین، میتونین از زیر همین ویدیو با سابسکرایب کردن و عضو کانال شدن با ما در ارتباط باشین و اولین نفری باشین که از ویدیوهای ما با خبر میشین. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خدا می سپارم. خدا یار و نگهدارتان.